آیا تا به حال به این فکر کردین که تمام آبهای روی زمین از کجا اومدن؟ آیا از همون ابتدا وجود داشته یا از جایی فراتر از زمین اومده؟ پاسخ این سوال میتونه شما رو شگفت زده کنه. آب منبع حیات روی زمینه، اما راز بزرگی پشت اون نهفته است. آیا میدونستید که منشأ آب روی سیاره ما یکی از بزرگترین معماهای علمیه؟ در این ویدئو به بررسی نظریه‌های هیجان انگیزی میپردازیم که نشون میده آب زمین از کجا اومده و چگونه این سیاره به سرزمین آبی تبدیل شده که ما میشناسیم. با ما همراه بشین تا پرده از این راز باور نکردنی برداریم. تقریباً 71% سیاره ما رو آب پوشونده و حیات ما انسان‌ها به آب وابسته است. بدن نوزادان از حدود 78% آب و بدن بزرگسالان از حدود 60% آب تشکیل شده. ما نمیتونیم بیش از چند روز بدون آب زنده بمونیم. این مایه ارزشمند که اون رو مایه حیات هم میگن از کجا اومده؟ یا به عبارت دیگه منشأ آب کره زمین از کجاست؟ پاسخ به این سوالات میتونه به درک بهتر منشأ حیات روی زمین کمکمون کنه و به ما یاد بده که چه انتظاری میتونیم از آب در سیارات دیگه از جمله سیارات فراخورشیدی داشته باشیم. منشأ آب در کره زمین موضوع مجموعه ای از تحقیقات در زمینه‌های علوم سیاره‌ای، نجوم و اخترزیست شناسیه. زمین به دلیل داشتن اقیانوس‌هایی از آب مایع میون سیارات سنگی منظومه شمسی منحصر به فرده. آب مایع که برای همه اشکال شناخته شده حیات روی زمین ضروریه، به راحتی در زمین پیدا میشه، زیرا این سیاره در فاصله کافی از خورشید قرار داره تا در اثر تبخیر آب خودش رو از دست نده. از طرفی اونقدر هم از خورشید دور نیست که آب یخ بزنه و زندگی منجمد بشه. نظریه‌های متعددی در مورد چگونگی پیدایش یا شکلگیری آب در کره زمین وجود داره. بیشتر این نظریه‌ها به دو دسته تقسیم میشن. یا زمین با پیش‌سازه‌های مولکولی آب متولد شده یا سنگ‌های فضایی مملو از آب مانند سیارک‌ها و ستارگان دنباله‌دار آب رو پس از شکلگیری زمین به این سیاره آوردن. بسیاری از این نظریه‌ها با هم سازگارند. زمین میتونست آب خود رو از منابع مختلف دریافت کنه. این امر اوضاع رو کمی پیچیده میکنه، اما دانشمندان مدام در حال اصلاح مدل‌هایی از منظومه شمسی اولیه تا پیدا کنند منشأ آب کره زمین رو. دانشمندان باور دارند هر گونه آب روی زمین در دوره‌ای که سنگی به اندازه مریخ با زمین برخورد کرد و سبب شکلگیری ماه شد، یعنی تقریباً حدود 4.5 میلیارد سال پیش از بین رفت. به بیان دیگه این برخورد احتمالاً سبب شده بخش زیادی از آب در پوسته زمین و گوشته بالایی اون تبخیر بشه و جوی از بخار در اطراف سیاره زمین تشکیل بشه. احتمالاً حدود 2000 سال طول کشیده تا این بخار آب متراکم بشه و مواد فراری رو از خود به جای بذاره که عمدتاً شامل دی اکسید کربن و هیدروژنه. پس با وجود اینکه دمای زمین حدود 230 درجه سانتیگراد بوده، به دلیل افزایش فشار جوی گاز دی اکسید کربن اقیانوس‌های آب مایع رو تشکیل دادن. شواهد زمینشناسی به محدود کردن چارچوب زمانی برای آب مایع در زمین نیز کمک میکنه. نمونه ای از سنگ بازالتی بالشتی، نوع سنگ تشکیل دهنده طی فوران زیر آب،
شواهدی رو ارائه میده که نشون میده آب در 3 میلیارد و 800 میلیون سال پیش روی زمین وجود داشته. یک مطالعه دیگه نشون میده که آب در سنگ‌هایی با سن 4 میلیارد و 280 میلیون سال پیش وجود داره. این دیرینه ترین نمونه سنگ یافت شده حاوی آبه. شاید اقیانوس‌ها زودتر از این زمان در زمین وجود داشتند، اما ما اطلاع دقیقی از اونها نداریم، چرا که شواهد زمینشناسی برای اثبات اون کشف نشده. ممکنه به این دلیل باشه که احتمالاً فرایندهای زمینشناسی مانند بازیافت پوسته زمین چنین شواهد بالقوه‌ای رو از بین برده باشه. برخلاف سنگ‌ها، کانی‌هایی به نام زیرکن در برابر هوازدگی و فرایندهای زمینشناسی بسیار مقاومند و به همین دلیل برای درک شرایط زمین در دوران اولیه استفاده میشن. شواهد کانیشناسی نشون میده آب مایع باید بیش از 4 میلیارد و 400 میلیون سال پیش، یعنی حتی خیلی زودتر از شکلگیری زمین وجود داشته. این تا حدودی نشونه تناقض، زیرا به فرضیه سرد بودن زمین در دوران اولیه اشاره میکنه. این در حالیه که تصور میشه زمین در اوایل شکلگیری دمای بالایی داشته که امکان وجود آب رو از بین میبره. به هر حال اگه این نظریه درست باشه، اثبات میشه که اوایل شکلگیری زمین به جای سطحی داغ و مذاب و جوی پر از دی اکسید کربن، سطح زمین بسیار شبیه زمین امروزی بوده. صفحات تکتونیک در زمین مقادیر زیادی گاز دی اکسید کربن رو به دام میندازن. در نتیجه اثرات گلخانه‌ای رو کاهش میده. همین امر منجر به سرد شدن سطح زمین و تشکیل سنگ‌های جامد و آب مایع میشه. در حالی که بیشتر سطح زمین رو اقیانوس‌ها پوشوندن، این اقیانوس‌ها فقط بخش کوچکی از جرم سیاره رو تشکیل میدن. تخمین آب موجود در گوشته زمین دشواره. تقریباً 3 برابر جرم اقیانوس‌های زمین آب میتونه در گوشته زمین ذخیره بشه. همچنین هسته زمین میتونه 4 تا 5 برابر آب اقیانوس‌ها رو در خودش جای بده. دانشمندان در پاسخ به این سوال که آب در زمین از کجا اومده، فرضیه‌های مختلفی مطرح می‌کنند. در ادامه محتمل ترین فرضیه ها رو بررسی میکنیم. ابتدا اینکه آب کره زمین از منابع فراسیاره‌ای تأمین شده. آب دمای تراکم بسیار کمتری نسبت به سایر مواد تشکیل دهنده سیارات مثل آهن و سیلیکات داره. زمین اوایل شکلگیری فقط پیش سیاره بوده و بسیار داغ. در این دوران امکان شکلگیری اقیانوس‌ها همزمان با زمین وجود نداره، اما در فواصل دورتر از خورشید آب میتونسته متراکم بشه و سیاره‌های کوچک یخی رو تشکیل بده. بنابراین با این فرضیه، اینکه اجرام فراتر از زمین بتونن آب رو به زمین برسونن محاله. با این حال زمان رسیدن آب به زمین هنوز سؤاله. فرضیه ای ادعا میکنه زمین حدود 4 میلیارد و 500 میلیون سال، زمانی که 60 تا 90% اندازه فعلی خودش بوده، سیاره های یخی کوچیک رو به سمت خودش کشیده و به تدریج با انباشته کردن اونها روی خودش رشد کرده. در این سناریو زمین میتونست در این فرایند آب رو به شکلی در خودش حفظ کنه. این فرضیه با شباهت میان فراوانی و نسبت ایزوتوپ آب بین قدیمی ترین شهاب سنگ ها تایید میشه، اما این برای پیدا کردن منشأ آب کره زمین
کافی نیست. فرضیه دوم این که آب در زمین از ابتدای شکلگیری منظومه شمسی وجود داشته. نسبت‌های ایزوتوپی مانند اثر انگشت شیمیایی منحصر به فردند که برای مقایسه آب در زمین و سایر مناطق منظومه شمسی استفاده میشه. یکی از این نسبت‌های ایزوتوپی مهم نسبت دوتریوم به هیدروژن که به ویژه در جستجوی منشأ آب روی زمین مفیده. هیدروژن فراوان‌ترین عنصر جهانه و ایزوتوپ سنگین‌تر از اون یعنی دوتریوم گاهی میتونه به جای اتم هیدروژن در مولکول آب ایفای نقش کنه. بیشتر دوتریوم در عالم در انفجارهای ابرنواختری شکل میگیره. بنابراین احتمال داره این مولکول در سراسر سحابی گاز و غباری که در نهایت منجر به تشکیل منظومه شمسی شد وجود داشته باشه. به این ترتیب میشه توضیح داد که آب کره زمین از کجا نشأت گرفته. اگه تا اینجای ویدئو با ما همراه بودین لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنین و دکمه زنگوله رو بزنین که جزء نفرات اولی باشین که از ویدئوهای ما مطلع میشین. نظریه بعدی دنباله‌دارهان. دنباله‌دارها اجرامی به ابعاد چند کیلومترند که از غبار و یخ تشکیل شدند و مدارهای بیضی شکلی دارند که اونها رو به درون منظومه شمسی می آورده. وجود یخ در اونها و نوع مداری که به لایه‌های درونی منظومه شمسی ختم میشه اونها رو به کاندیدهای مناسبی برای تفسیر وجود آب در زمین تبدیل میکنه. اندازه‌گیری ایزوتوپی نسبت دوتریوم به هیدروژن در دنباله‌دارها توسط دانشمندان نشون میده که آب اقیانوس‌ها در زمین فقط از دنباله‌دارها نشأت نگرفته. دانشمندان با استفاده از این نسبت تخمین زدند که حدود 10% منابع آب در زمین رو دنباله‌دارها تأمین کردند. خب دوستان، آب این مایع حیات بخش داستانی کهن و پیچیده داره. از کیهان به زمین رسیده و نقش حیاتی خودش رو در پیدایش و پایداری زندگی بازی کرده. اما آیا ما تا به امروز به درستی از این منبع ارزشمند محافظت کردیم؟ آینده آب در دستان ماست و تصمیمات امروز ما آینده حیات رو رقم میزنه. پس اگه میخواید همراه ما باشین و به اکتشافات بیشتر در این سفر هیجان انگیز ادامه بدید، حتما کانال ما رو دنبال بکنید، نظراتتون رو با ما به اشتراک بذارید و برای دوستان خودتون ویدئوها رو ارسال بکنید. تا ویدئوی دیگه به این مایع حیات بیشتر دقت بکنید. بدرود.